هدایت حضرت عیسی ابن مریم علی نبینا و علیه السلام هدایت به سوی عبودیت خدا و مقابله با فرعونیت و طغیان است. امروز کسانی با ادعای پیروی آن پیامبر بزرگ الهی در جایگاه فرعونیان، در جایگاه طواغیتی نشسته‌اند که عیسی ابن مریم با آنها مبارزه کرد. ظلم استکبار بایستی آشکار بشه. امروز ظالمترین و بیرحمترین مجموعه دنیا حکومت آمریکاست. از همه ظالمتره. انتظار این است که پیروان حضرت مسیح، همه کسانی که اون بزرگوار را از عظمت و معنویت والا و متناسب جایگاه رفیع او برخوردار می‌دانند، در این راه به او تأسی کنند